امروز این ماشین مهمون منه تا کاراشو انجام بده. یه دونه قالپاق که نداره، برفکنش قطعا 2-3 سالی عوض نشده، قطعا هم یه 2 هفته ای از شسته نشده. روغن و تصم تایمش هم احتمالاً خیلی وقت عوض نشده. اون موتورشو 2 وجبه. اما مهمترین چیز توی توضیحات هم که یادم رفت بگم این جلو بندیش واقعا مشکل داره و تق تق صدا میده و انقدر این داغونه که تعادل هم ماشین نداره. اول بریم جلو بندیشو نشون بدیم و این پست شاید بهانه‌ای شود برای صحبت‌های بیشتر بین من و مخاطبم. یه خورده با هم گپ بزنیم، یه خورده 4 تا چیز یاد بگیریم. مهمترینش اینه. راست میگی. عجب. گوش کنید وقتی گازو برمی‌دارم این چه صدایی میده؟ صدا نداد. تعلیقش صدا میده. این وری هم هست. دیدی؟ لق نیمرش. آقا من بعد از شاید 1 هفته 10 روز دارم این فیلمو، یعنی 10 روز من فیلم نگرفتم. این 10 روز داشتم چیکار میکردم؟ درگیر یه پروژه بزرگ بودم که این پروژه استارت میخوره و خیلی بزرگه و میترکونه مثل بقیه پروژه های من. و از اون طرف من رفتم یک عالمه ماشین دیدم برای خرید، یعنی درگیر بودم. اصفهان و تهران میرفتم که ماشین بخرم. تارا داشتم، تارا رو فروختم. در جا حال نکردم باش. دنبال یه ماشین خارجی خوب بودم، یه سری و یه عالمه ماشین از بنز و بی ام و گرفته تا ماشینای چینی و ماشینای ایرانی همه رو نگاه کردم، خارج از اینکه میتونم بخرمشون یا نه. و این نکته‌ای فهمیدم. این نکته رو حالا با شما به اشتراک میذارم توی این ویدیو. اما قبلش بذار وضعیت روغنش رو نگاه کنم ببینم این روغن چی میخواد و اصلا من نمیدونم کی توش روغن ریخته، چه روغنی ریخته. وای این روغن نیست، گله. پشما حاجی، برام روغنش اول عوض کنم. خیلی داغون بود روغن، دلم سوخت. تصم تایم و ایناش هم باید نگاه کنیم. نمیدونم تصم تایمش هم قطعا عوض کنیم. ما اصلا خبر از این ماشین نداریم. این ماشین فقط دست یه نفر بوده، ازش استفاده کرده، اطلاعاتی هم ازش نداریم. نمیدونم از کجا باید شروع کنم، ولی بریم اول روغنش عوض کنیم. آقا من راه افتادم اومدم توی شهر روغن عوض کنیم. بعد این چقدر دوره، هم چراغ چکش روشنه، همین که این ماشین 78000 تا کاره. چطور باور کنیم که این ماشین 78000 تا کاره و دروغ نیست؟ خب از چند تا چیز میشه فهمید. یکی داشبوردش، یکی سقفش و ستوناش و مثلا این قسمت‌های موکتی که می‌بینی ترتمیزه. خب و اینه که مثلا این رنگ این دکمه شما نرفته، به خاطر همین آدم اسم کنه این ماشین. بله مشاهده میکنید که تعویض روغنی بسته بود، ولی به نظر من این ماشین 78000 تاش واقعیه. تا تعویض روغنی باز میشه بریم جلو بندیشو نشون بدیم، قالپاق براش بخریم و اینکه در مورد پروژه های آیندهم صحبت کنم که من تا روزهای آینده یه مسافرت خفن میخوام برم. میخوام اسپویل کنم، میخوام برم قطب شمال. شاید الانی که شما این ویدیو رو دیدی استوریای قطب شمال منو دیده باشی در این حد، ولی من هنوز نرفتم. میخوام قطب شمال و 10 روز نیستم. الان دارم ویدیو پر میکنم برای اون 10 روزه. دوست دارم اونجا رو براتون فیلم بگیرم بالاخره ببینیم و اینا. ولی یه پروژه دیگه میخوام استارت بزنم خیلی خفن، اون در حد جهانی ممکنه کلیک بخوره. بریم داخل ببینیم چی میگه بهمون. خب اینجوری که اوسا میگه این اصلا از جلو بندیش نیست، دست موتورش احتمالاً داغونه که اینجوری ضربه میزنه یا 3 شاخ پلوس اینوره، ولی خود تعلیق هیچ مشکلی نداره. بچه‌ها باورتون نمیشه با 50000 تومان حل شد. مشکلش چی بود؟ سینی زیر ماشین ضربه خورده بود، چسبیده بود به موتور. وقتی گازو ول می‌کردیم موتور تکون می‌خورد به این سینیه، بعد صدا میداد. من فکر کردم مشکل جدی داره. حل شد، با 50000 تومان حل شد. تموم شد. قالپاقش رو بریم گیر بیاریم. قالپاقش پرایدی هرچی هست. این هم قالپاق جدید 50000 تومان شد. به چه رخی، چه سبزی. خواستم بگم اینی که من رفتم این همه ماشین رو از برندهای مختلف دیدم، به این نتیجه رسیدم، به این که ما ایرانی‌ها خیلی درگیر ماشین شدیم، مخصوصا اگه ماشین باز باشیم. مثلا طرف اگه 4 مدل ماشینش بالاتر از تو باشه، اون آدم خفن و پولداریه و این قضیه یه آرزوی دست نرفتنی شده. یعنی تو مثلا نمیتونی بری به این راحتی بنز بخری، بی ام و بخری و حسرت میخوری کسایی که بنز و بی ام و دارن. ولی من 4 بار رفتم سوار این بنز و بی ام و شدم، همه ذوقم پرید. میدونی رفیقمون بود. همه ذوقم پرید، یعنی فهمیدم که آقا اون کسی هم که بنز و بی ام داره دقیقاً مثل ماست. و سوار همه این ماشینا که شدم به این نتیجه رسیدم که ماشین
یه وسیله‌ایه که تو رو میخواد جابجا کنه. همین حتی این MVM سبز هم دقیقاً داره همین کارو میکنه. دقیقاً داره منو جابجا میکنه و من توش راحتم الان. یعنی دقیقاً همین داستانه. اگه یه خورده ماشین آزادتر بود و همه میتونستن سوار بشن، این داستانه مثلا اینکه ماشین یه کالای لوکس به نظر ما میاد و یه کسی که ماشین خفنی داره از همه پولدارتره از ذهنمون پاک میشد و اینجوری بود که هر کسی که طبق سلیقه خودش اون ماشینی که دوست داره رو خارج از اون پول، خارج از اون محدودیت میتونه بخره و اینجوری خیلی باحال میشد. نه ولی خداییش قطعا این ماشین خیلی مسخره میکنن، ولی تنظیم آینه‌اش برقیه، 4 تا شیشه بالا بعدش هم برقیه، درو که قفل کنی شیشه ها میان بالا. اینو کمتر ماشینی داره. چراغاش از این ور روشن میشه و روی اینجا نیست، این فقط میشکنه. اینم ضبط و پنل داستانشه. دقیقاً این ماشین همون فلوکس واگن زمان جنگ جهانی دومه. دقیقاً کار همون ماشین رو می‌خواسته بکنه. از نظر شتاب شاید بگی خب موتورش نمیدونم ضعیف و کوچولو و این داستانا. نه خیر، کور خوندی. هر چقدر که پراید و 206 تیپ 2 راه بره، این کوچولو هم راه میره. یه جوری گفتم انگار میخوام تبلیغش کنم بیام بخریم. اصلا همچین صحبتی نیست. بچه‌ها برفاکنش هم عوض شد 150,000 تومان و این نکته هم میدونید برفاکن تیبا بهش میخوره. برفاکن خودش نیست، گیر نمیاد این چیزا اینجا راحتی. کارت قبلیشو پیدا کردم چون این ماشین زیاد کار نمیکنه و الان تازه 78,000 تاست. زده سرویس بعدی 3 ماه بعد، به کیلومتر ننوشته. نوشته آقا 3 ماه بعد شما بیار. درسته که 500 کیلومتر بیشتر کار نمیکنه تا 3 ماه دیگه، ولی شما بیار. سر تعویض روغنی هم حالا شاید خیلیاتون بدونید این قضیه، ولی ماشین که می‌خرید اصلا اصلش اینه. حتی اگه طرف روغن و تسمه‌ش هم عوض کرده و داره بهت میگه من اینو رو عوض کردم، تو باید بگیری وقتی ماشین رو می‌خری بخوای استفاده کنی خودت عوض کنی. خب یه خود می‌بینی آقا چه روغنی توش ریختی و اینا. این نکته دیگه، اگه ماشین دست دوم می‌خری همون روغنی که صاحب قبلیش روش ریخته تو هم همونو بریز. این وسط عوض نکن روغن، چون شاید یه چیز جالبی که باشه اینه که موتور ماشین به اون روغن عادت میکنه و این خیلی زیباست و قشنگه. و اگه ماشین صفر هم می‌خری همیشه بهترین روغن رو بریز، 5000 تومان عوض کن. 10,000 تومان هم کار میکنه ولی یواش یواش جرم میگیره. مجاری پاساژهای روغن موتور جرم میگیره، بعد موتور رو باز کنی اینا رو بشوری. خب به خاطر اینه، وگرنه 15,000 تومان روغن ماشین کار میکنه ولی خب آسیب میزنه. گفتم خوبه 4 تا رینگ اسپورت، نه اصلا کلا 4 تا رینگ آفرود زیرش بذاری و آفرودی ماشین رو بیاری بالا جمعش کنی. چه چیزی میشه این. بالاش هم یه لایت بار بذاری و سپر آفرودی و ارتفاع و سپر جلوش هم در بیاری، عقبش هم در بیاری. رکاب براش بذاری. چه چیز مشتی میشه. نه تا الان همه کاراشو کردیم، فقط 2 تا کار دیگه مونده. یکی روغنش عوض کنم. رفتم در تعویض روغنی گفت که برو یه 20 دقیقه دیگه بیا. الان 20 دقیقه دیگه است میخوام برم. من که در آخرم ببریمش کارواش و تحویل مادرم بدی بهش. ماشین مامانم، به خاطر همین من بنزینشو میزنم، روغنش کاراشو همه انجام میدم بهش میدم. الان باکش که پر شده، خب 3 ماه دیگه وقتی که موقع روغنش شد باکش هم پر میکنیم دوباره. کار اصلا نمیکنه این ماشینه. روزی 10 دقیقه روشنه. یا خدا. روغنشو کشیدیم، فیلتر روغنش باید عوض شه، فیلتر هواش هم چک کنیم. اینم از این کوچولو. ما تو شهرمون کارواش سیار داریم. خب بعد زنگ زدم بهش گفتم بیا در خونه، میاد در خونه ماشین میشوره و یک بار اگه زنگ بزنی بیاد در خونه ماشین رو بشوری دیگه کارواش نمیری. انقدر که حال میده یه زنگ میزنی میاد دیگه ماشین میشوره میره. خواستم بگم بیاد آشنا بشید حال کنید، ولی خب گفت که کار دارم یا نمیرسم، تایمش فوره معمولا و یه روز جلوتر بهش زنگ میزنی. گفتم ببریم میشه کارواش معمولی، فقط بشوردش، روشویی هم بکنه اوکی، چون داخلش تمیزه. $120 تومن کارواشی. خب اینم از ماشین. البته داخلش کلا تمیز بود، هیچ مشکلی نداشت، ولی خب دیگه تمیز شد و بریم که به صاحبش تحویلش بدیم. کلا هزینه‌ای که من کردم 2 تا 50 تومن بود، یه 60 تومن بنزین بود، نمیدونم یه 150 تومن برفاکن بود، یه 120 تومن کارواش. کلا همه این داستانای ماشین دارم، ولی چراغ چکش روشنه که احساس می‌کنم مال سنسور اکسیژنه. اینو دیگه واقعا امروز فرصت نکردم انجامش بدم،
ولی خب خیلی اوکی شد، نرم شد دیگه، صدا هم نمیده، تعلیق و معلیقش و اینا. بعد جلو بندیش هم فرمونش رو رفتیم درست کردیم، تنظیم فرمون هم زدیم، چرخاش تو بود، تو این بود، سرجم بود چرخا. خلاصه که دمتون گرم تو این ویدیو اومدید، امیدوارم 4 تا چیز یاد گرفته باشید و عشق کرده باشید و سرگرم شده باشید. اگه سرگرم شدی لایکش کن و کامنت برام بذار، کامنت رو لایک میکنم. اینکه بیا توی چنلم بقیه ویدیوها هم ببین.